صبحتان بخیر باشه. همچنان مهمان خانه هایتان هستیم و جهان سپاس از اینکه صبح زندگی را بر دیدن انتخاب کردین. و همچنان مراسم اختتامیه المپیک توکیو هم دیروز برگزار شد که امروز ما حتما در جریان برنامه و لحظاتی که باقی مانده به نشر میرسانیم بر شما عزیزان هایلایت این مراسم اختتامیه را. و حالا مهماندار هستم، مهمان عزیزی را با خود دارم، ورزشکاری که همیشه این ورزشکارا باعث افتخار ما هستن و هر جایی که با همون شهامت و ایستادگی که دارن تونستن بیرق کشور عزیز ما افغانستان را به اهتزاز در بیارن. زنده باد ورزشکاران عزیز کشور ما. و ورزشکاریم که حالا مهمان ما هست کسی است که رفته بودم به مسابقات المپیک توکیو و اسمش رو من براتون میگم، البته در رشته اتلتیک یا همون رشته ورزشی دوش. جناب آقای شاه محمود نورزهی همراه ما هستن. میخوایم در ارتباط با مسابقات المپیک 2020 توکیو صحبتایشان را همراه شما عزیزان شریک بسازیم. آقای نورزهی خوش آمدین، صبحتان بخیر. تشکر، زنده باشید. چی حال احوال دارین؟ چی گپاست؟ چند مدت میشه که بخیر از مسابقات برگشتین؟ دیگه ما تشکر، زنده باشین. به نام خدا. ما روز چهارشنبه آمدیم از مسابقات. چهارشنبه هفته قبل برگشتیم دیگه از توکیو دیگه بخیر. سفرها بخیر سپری شد دیگه، رفتن و آمدن بخیر سپری شد؟ خدا شکر. ما اونجا نزدیک 15 روز به فوکوکا تمرین داشتیم دیگه. خب زیر نظر استاد شاپور میره خوب تمرین ما پیش رفته که. نظر خب این از شروع همین المپیک توکیو که قرار بود المپیک 2020 توکیو برگزار شود، بیاین از روند شروع این مسابقات المپیکی بر ما بگوین که چگونه از افغانستان شما انتخاب شدین، شرایط و مراحلی که شما با تمرین میکردین چگونه بوده و اینکه چگونه راه پیدا کردیم به این مسابقات المپیک. بیاین گپایتون از اینجا آغاز کنیم بر ما یک سال پیش ما خبر داد که بخش 100 متر میتونه به مسابقات المپیک راه پیدا کنه. یک سال قبل از اینکه مسابقات المپیک آغاز بشه. دیگه ما آمادگی خود گرفتم ان شاء الله دیگه از بین بهترینای افغانستان به حساب از بخش ایران به حساب مهاجرین ایران و آلمان 11 تا ما انتخاب کرده بود که ما 9 نفر مواجه شدیم به حساب این مسابقات. دیگه آمدم در کابل، از ما گرفته شد مسابقه. دیگه من تونستم در بخش 100 متر در 10 ثانیه و 57 صدم ثانیه تکنم بهترین رکورد افغانستان بود که تونستم سهمیه المپیک بگیرم. جریان تمرینات چگونه بود؟ یک سال پیش که به شما احوال دادن تمرینات چگونه بود؟ آیا به صورتی که باید انجام میشد و امکاناتی که باید در اختیارتان قرار می گرفت بود نبود و همون قدر شما را تونست تمرینات برسانه به نظرتان؟ دیگه تمرینات ما به ولایت فرا تمرین میکردم، به حساب جنگ و اینا زیاد بود دیگه. حساب مربی هم نداشتم و ولایت دور افتاده هستیم ما دیگه. مربیای به حساب بخش کاراته و تکواندو اینا بود، اونا خیلی زیاد کمک کرد که ما تشویق کرد. زیر نظر از اونا تمرین میکردم، خدا شکر دیگه توانستم که بیایم. های کمادی خوبی داشتم به این مسابقات المپیکی قدر مسابقات بزرگ، رقابت‌های اینقدر زیاد و در تمام جهان که هر ورزشکار نخبه از اشتراک میکنه، فکر نمیکنین که قدر تمرینات کم به ضررتان تمام میشد؟ دیگه ما یک سال جلوتر ما دیگه امکانات کمی که بر شما فراهم کردن در صورتی که شما انتخاب کردن. بعد باز یک سال 6 ماه مونده بود، با یک سال مسابقات عقب رفت. دیگه 1.5 سال بازم به فدا یک سال تمرین داشتم. دیگه مربیام استاد شاپور میری، استاد نجیب الله نجم اونا به ولایت فرا آمد. یک هفته اونجا زیر نظر با ما تمرین داد اونجا. دیگه بعدش باز آمدیم اینجا مسابقات کازاکستان بود، به حساب با ما ویزا نداد. دیگه باز کمپ تمرینی خدا شکر کمیته ملی المپیک با ما گرفت به ایران. دیگه 3 ماه اونجا تمرین داشتم به ایران. دیگه باز آمدیم از ایران که آمدم باز کمپ تمرینی به ما به فوکوکا ژاپن گرفت که 15 روز زیر نظر استاد شاپور میری اونجا تمرین خودم. چند سال میشه رشته اتلتیک پیش میبرین شما؟ ما از سال 90 که به ولایت فرا بودم به حساب 12 پایین شد، از 12 دفعه 10 سال میشه دیگه. 12 دفعه اول شدم به حساب داخل ولایت فرا. به حساب جنگ و اینا نمیتونستم بیام به مسابقات. دیگه سال 97 ما آمدم به مسابقات، خود نشان دادم که 98 باز سهمیه المپیک گرفتم دیگه. وقتی که روان بودی به طرف توکیو برای مسابقات المپیک و رقابتی که باید می داشتی، حس حالت برای ما گو و آمادگی که فکر می‌کردی واقعا آماده هستی برای مسابقات المپیک؟ دیگه به حساب مسابقه اول ما بود که به حساب داخل بزرگترین رویداد جهان بود دیگه تمرین زیاد داشته بودیم دیگه، امکانات از اونا که داشت، امکانات ما دیگه هیچ نه، به حساب فرشی که از ما که از فرش مخصوص هست. حالا اینجا اصلا فرش مخصوص ما داریم، خیلی خراب شده که خود من پا زیاد درد آمد که به حساب اونجا رفتم دکتر رفتم که بسیار مثلا امکاناتی که اونا بود نداشتیم دیگه بازم راضی نبودی از تمریناتی که داشتی و آمادگی که داشتی؟ قدر راضی نبودی وقتی روان بودی به طرف ژاپن؟ کسایی که اونا مسابقه میره 4 سال کرنتین میشه، کشورها بهتر امکانات بزناست از ما
کشور فقیر هستیم، نمیشه که بساب مثل اینا خود چی کنیم، آماده باشیم. 15 روز در یک از شهرهای ژاپن شما تمرین داشتین. او تمرینات چگونه بود؟ آیا همونقدر کارساز بود که شما را کمی آماده تر بسازه به مسابقات المپیک؟ او 15 روز که بود ما خود ما تنهایی خیاسا شاپه ما 4 نفر که بودیم، خود ما تنهایی بود که همون تمرین میکردیم. مثل که ایران کمپ تمرین داشتیم اونجا همینطور دیگه بساب سیستم برقی هست، استابلاک ما اینا سیستم برقی هست که از اینا تمرین میکنه دیگه. مشکل بود که بساب سیستم برقی ما تمرین نکرده بودیم دیگه. بسام یک ترس از استارت خود داشتم که داخل مسابقات ایران یک بار پایین شده بودم که پایم روی شو خورده بود که خطا شد دیگه. به خاطر همین کم ترس از استارت خود داشتم که بساب خطا نشه. بازم خدا شکر استارت ما خطا نشد دیگه. رکوردی هم به دست آوردی در این مسابقات المپیک؟ رکوردی که بساب بعد از 16 ساعت توانستم که بهترین رکورد افغانستان ثبت کنم که 11 و 4 ثانیه. و چند متر دویدین شما؟ ما 100 متر دویدیم. 100 متر دویدیم. یکی از خاطرهای جالبتان که اگر در این مسابقات المپیک داشته یا قبل از اینکه شما خودت در جریان تمرین بودی، کدام خاطره جالب اگر داشته باشی؟ خاطره جالب یا هیچ خاطره ای نیست؟ چی میگه بگفتی اگه تا زندگی سر و پا خاطر است. خب من نمیخوایم تلخ ترین خاطره تو بشنوم. خاطره جالب نداری تلخ ترین خاطره تو برام بگو. همین فهم شاید تلخ ترین همین بوده که باختین در مسابقات المپیک. همین چی بود که ما استارت که زدم بعد از 50 متر پام یک جدکی بد خود داخل صورت همین داشتم سرعت میگرفتم دیگه. رکورد ما حتما زیر 11 می آوردم دیگه. میتونستم بیام به سطح بالاتر دیگه. بعد از 50 متر 40 متر دیدم پام جدکی خورد. چرا به خاطر چی خواستم؟ سرعت مت بالا بود نمیفهمم. کفشم تازه گرفته بودم با ما. یکم بلد بودم یک بار دیگه مسابقه است. خیلی بد جور شدم. یک خاطره تلخ به نظر خود که یک ورزشکار هستی، بر بار اولم بود رفته بودی به این مسابقات بزرگ جهانی، چی را برداشت کردی؟ خودت چگونه یافتی در بین آن همه ورزشکار؟ دیگه ما که از فوکوکا آمدیم حساب بعد یک 5 روز به خود ژاپن به توکیو دیگه. اینجا که ما امیگی دیگه ورزشکار امیگی آمده بود که سطح از اینا دیدیم، زیاد تجربه کردیم که چقدر امکانات از اینا بالا است. چقدر هم یاد بگیرن. حساب خوب تجربه گرفتیم ان شاء الله. به مسابقات بعد ان شاء الله باز بهترین رکورد ان شاء الله. فکر میکنید در مسابقات یا رقابت المپیک بعدی که چند سال بعد دوباره برگزار میشه که خودت دوباره انتخاب شوی؟ ان شاء الله بهترین رکورد هم هستم که کمیته ملی المپیک هم به ما هر برنامه گفت که هم مشکل داشته باشه شما سال هستیم ان شاء الله که بتونیم دفعه بعد بهترین رکورد و بهترین مدال کسب کنیم. از تجربی که خودت داشتی اینجا آمدی همراه دیگه ورزشکاران شریک ساختین که مثلا چه چیزهایی نیاز است که بتانیم بسازیم خود ما را که به مسابقات المپیک و مسابقات جهانی ما اشتراک کنیم، که چه چیزهایی نیاز است در اینجا؟ خیلی چیزا نیاز است. ما بیشتر در قسمت ورزشکاران نیاز چی هست به نظرت؟ بساب اول که این فرش ما خیلی نیاز است که این فرش هیچ ندارن که یکی دیگه کفش مخصوص هم کفشی که بساب کفش ما میخ داره میخواد تیز که بساب خوب پنجه مندازه. اینا لازمه بساب که با کمیته ملی المپیک کمک کنه که بچه‌ها نمیتونه بساب قیمت اینا بالا است بگیره که بساب خیلی بازم کار زیاد شود. تاثیرات مسابقات المپیک چقدر واقعا خوب است؟ از جمله ورزشکاران افغان ما که رفتن به نظرت چقدر میتونه تاثیرگذار باشه بالا روحیه ورزشکاران؟ بساب داخل از این مسابقات پای میشه خیلی یک هیجان فوق‌العاده داره که بساب میکنه که بساب تعداد تماشاگرها اونقدر نبودن نه مثلا نه تماشاگر زیاد نبودن، اگه زیادتر می‌بود شاید کم استرس زیادتر هم می‌بود. والله انشالله که از این بعد در رشته ورزشیت پیشرفت کنی، موفقیت بیشتر از آنت باشه. این رفتنا خودش یک درس است بر ما، تجربه است بر ما و این باختنا رو ما نباید باخت همیشگی در زندگی خود ما قبول کنیم، بلکه این باختا ما رو میسازه و همونقدر ما قوت ما بالاتر میره و همونقدر تلاش ما بیشتر هم میشه. بیا خواستت به عنوان یک ورزشکار برای از مسئولین داشته باش، از حکومت داشته باش، کمبودی هایی که ورزشکاران دارن، نه تنها رشته اتلتیک بلکه تمام ورزشکارا در هر رشته ورزشی، خاص ورزشکارا چی هست؟ بیا پیام همه‌شان همین لحظه داشته باش برای مسئولین و گوش مسئولین برسان. خواستم از کمیته المپیک می است که ورزشکارا حمایت کنه که بتونه. ما خیلی استعدادهای بالایی داریم در افغانستان که میتونه بهترینای جهان شکست بده. خواستم از کمیته ملی المپیک می است که اونا حمایت همه جانبه بکنه که بتونه بیرق کشور به تمام جهانیان نشان بده.
زنده و سلامت باشین. انشالله که تمام مشکلات ورزشکار عزیز ما حل شود و انشالله که در مسابقات بعدی همو تو با ایستادگی و با همون آمادگی خاص برن و پیروزی را از آن خودشان کنن. تشکر نوریزه عزیز از اینکه دعوت ما رو پذیرفته به برنامه ما تشریف آوردید. خواهش می‌کنم. انشالله دیگه در 4 سال آینده باز به مسابقات المپیک اشتراک کنی و مدال بیاری برای ما. انشالله. بخیر باشین. و جهانی سپاس از شما هموطنان گلم که در کنار صبح و زندگی هستین. همچنان باشین تا ساعت 9 مهمانای عزیز دیگه هم داریم با خود در برنامه. فعلا میریم به طرف همایون افغان گزارش زنده میخواین داشته باشن. ببینیم چه گفتنی با هموطنان عزیز ما دارن. سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه‌های ما هستید. اگر می‌خواهید برنامه قبلی ما را ببینید، اینجا را کلیک نمایید. اگر می‌خواهید برنامه بعدی ما را ببینید، اینجا را کلیک نمایید. و اگر می‌خواهید به کانال یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید، پس اینجا را کلیک نمایید.